با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با یکی از دیدنی ترین کشورهای خاورمیانه یعنی بحرین بیشتر آشنا بشیم. سفر به کشور بحرین سفر به مجمع جزایری در خلیج فارس است که دورانی به جزایر 1 میلیون نخل معروف بوده و در حال حاضر به نگین خلیج فارس مشهور است. کشور بحرین کشوری است که از مجموعه 33 جزیره در خلیج فارس تشکیل شده است. علت نامگذاری بحرین به دلیل وجود دریاچه‌ای در بخشی از این سرزمین است که امروزه از اهمیت زیادی برخوردار است. بحرین ترکیبی جذاب از قدیم و جدید است. این کشور جزیره‌ای فضای بازتری رو ارائه میده، در حالی که هنوز هم عمیقاً در سنت‌های عربی اسلامی ریشه داره. احترام به آداب و رسوم محلی برای یک سفر راحت‌تر و لذت بخشتر است. درک آداب و رسوم محلی، الگوهای آب و هوا و الزامات قانونی به شما اطمینان میده که به خوبی آماده هستین. بحرین با نام رسمی پادشاهی بحرین یک کشور جزیره‌ای از کشورهای عرب در جنوب خلیج فارس است. کشور بحرین در همسایگی ایران، عربستان و قطر قرار داره. مساحت کشور بحرین حدود 760 کیلومتر مربع است. اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران حدود 221 برابر بزرگتر نسبت به بحرین است. بر اساس برآورد سال 2019 میلادی، جمعیت بحرین 1,450,000 نفر بوده که بیش از 700,000 نفر از آنها شهروندان خارجی هستند. اسلام دین اغلب ساکنان بحرین است و 70% مردم این کشور خود را پیرو این دین می‌دونند. پس از آن مسیحیان با 14%، هندوها با 9% و بوداییان با 2% بزرگترین گروه‌های دینی این کشور هستند. زبان رسمی کشور بحرین عربی است، اما تقریباً اکثر مردم این کشور به زبان انگلیسی نیز مسلط هستند. همچنین واحد پولی این کشور نیز دینار است. شهر منامه پایتخت کشور بحرین و بزرگترین شهر این کشور است که در استان عاصمه واقع شده است. مساحت منامه 30 کیلومتر مربع و جمعیت آن نزدیک به 200,000 نفر است. شهر منامه از دیرباز یک مرکز تجاری مهم در خلیج فارس بوده است. این شهر طی دورانی بسیار طولانی یکی از شهرهای شاهنشاهی ایران به عنوان مرکز ناحیه بحرین به شمار می رفت. گرچه که تحت سلطه چند کشور پس از استقلال حاکمیت از ایران به عنوان پایتخت بحرین بوده است. جمعیت بسیار متنوع پس از دوره‌هایی تحت کنترل پرتغالی‌ها و پارس‌ها و تهاجم‌های سلسله‌های حاکم عربستان سعودی و عمان، بحرین در سال 1971 میلادی پس از یک دوره هژمونی بریتانیا خود را به عنوان یک کشور مستقل تثبیت کرد. شیخ حمد بن عیسی آل خلیفه از سال 1999 میلادی قدرت رو در این کشور در اختیار داره و در سال 2002 کشور رو به یک پادشاهی مشروطه تبدیل کرده و عنوان خود را از امیر به پادشاه تغییر داد. بحرین از سال 1783 تحت حکومت آل خلیفه قرار گرفته است. بحرین از سال 1820 میلادی تحت سرپرستی کشور انگلستان در اومد و در سال 1971 میلادی اعلام استقلال کرد و ایران اولین کشوری بود که استقلال آن را به رسمیت شناخت. بحرین بر اساس اسناد تاریخی مدت‌ها تحت نظر و مدیریت سیاسی ایران قرار داشت. در سال 1968 میلادی با تصمیم انگلیسی‌ها به خروج نیروهای خود از منطقه شرق سوئز و خلیج فارس، بحث بر سر وضعیت بحرین به اوج رسید. پیشنهاد انگلیسی‌ها تشکیل فدراسیونی از قطر و بحرین و 7 امیرنشین حاشیه خلیج فارس بود که با مخالفت شدید ایران روبرو شد، اما بالاخره ایران با استقلال بحرین موافقت کرد.
زنان در بحرین همچون بسیاری از مناطق دیگر در معرض مشکلات فراوان حقوقی و یا خشونت‌ها قرار می‌گیرند. مسائلی چون عدم جایگاه مناسب اجتماعی، خشونت نسبت به زنان در زندان و ادارات پلیس و مواجهه با نظام مذهبی رادیکالی رو میتوان از مشکلات مهم زنان در بحرین دونست. همچنین در یک تحقیقات نیروهای دریایی آمریکا نشون میده گروهی از ملوان‌های این کشور اقدام به قاچاق زنان بحرینی برای بهره‌کشی‌های جنسی کرده‌اند. تحقیقات بر سر این پرونده آشکار کرد که برخی از ملوان‌های آمریکایی تا چه اندازه درگیر تجارت جنسی در بحرین شده‌اند. نفت و گاز طبیعی و همچنین ماهی و مروارید از منابع طبیعی این کشور است، اما کاهش ذخیره نفتی باعث شده تا بحرین در سالهای اخیر به سمت فراوری و تصفیه نفت حرکت کرده و به یکی از مراکز بانکی بین المللی تبدیل بشه. امروز اقتصاد کشور بحرین وابسته به بانکداری، هواپیمایی موفق و خدمات فرودگاهی، بنادر مجهز صنعتی و صنایع ساخت و تعمیر کشتی و ناوها محسوب میشه. بحرین اولین کشور حوزه خلیج فارس است که نفت در آن اکتشاف شده است، ولی منابع نفت و گاز آن بسیار محدود است. اقتصاد سنتی بحرین وابسته به مروارید بوده است، اما در حال حاضر بیشتر درآمد ساکنان بحرین از بانکداری و گردشگری تأمین میشه. نفت و فرآورده‌های نفتی 60% صادرات و درآمد دولت این کشور و همچنین 30% تولید ناخالص داخلی بحرین رو تشکیل میده. تنها صنعت سنگین داخلی این کشور تولید آلومینیوم است که در مقیاس فراوان تولید و عرضه میشه. بر پایه گزارش انجمن اقتصادی اجتماعی ملل غرب آسیا، بحرین سریع‌ترین رشد اقتصادی رو در ژانویه سال 2006 میلادی در میان کشورهای عرب داشته است. همچنین بحرین آزادترین اقتصاد رو در جنوب غرب آسیا و 25مین در جهان رو در سال 2006 بر پایه گزارش وال استریت ژورنال و پایه شاخصهای اقتصاد آزاد داشته است. بحرین یکی از اعضای اتحادیه عرب و شورای همکاری خلیج فارس است. مرکز ناوگان پنجم نیروی دریایی ایالات متحده آمریکا در کشور بحرین قرار داره. بحرین کشور ثروتمندی نیست و حتی بخشی از انرژی آن توسط عربستان تأمین میشه. این دو کشور با یک پل 25 کیلومتری که به نام پل شاه فهد معروف است و در سال 1986 میلادی افتتاح شد به یکدیگر متصل میشن. شهر منامه پایتخت زیبای بحرین است و به طور کلی یکی از مناطق گردشگری محبوب برای مسافران محسوب میشه. البته قرار گرفتن در لیست 10 شهر برتر گناه در جهان خبر خوبی برای منامه نیست، در شرایطی که پلیس این شهر طرحی رو برای جمع‌آوری فاحشگان در این شهر به اجرا درآورده بود. این شهر پیش از این اقدام توسط مجله‌های غربی به علت داشتن صنعت پرسودی از سکس و مشروبات الکلی به عنوان مرکز خوشگذرانی در خاورمیانه مطرح شده بود. همچنین این شهر نقطه صنعتی بحرین است، به طوری که بسیاری از کارخانه‌های صنعتی در شهر منامه وجود داره. منامه برای دانشجویان گزینه بسیار خوبی است و وضعیت تحصیل در این شهر بسیار عالی است. انتخاب بهترین زمان برای سفر به بحرین در نحوه چمدان‌های سفرتان مهم است. بحرین به دلیل آب و هوای بیابانی خود دمای بسیار بالایی رو تجربه می‌کنه. وقتی تصمیم می‌گیرید چه لباسی به همراه داشته باشید، آب و هوا رو در نظر بگیرید. از ماه ژوئن تا سپتامبر هوا در بحرین بسیار گرم و مرطوب است. اگه طرفدار رطوبت نیستید و آب و هوای معتدل‌تری رو ترجیح میدین، به جای آن بین دسامبر و مارس بازدید کنید. بارندگی در این کشور بسیار نادر است، اما انتظار میره هوای آفتابی تقریباً هر روز در طول سال باشه. در سفر به بحرین خواهید دید که به طور کلی بحرین برای مسافرت امن به حساب میاد، زیرا میزان جرم و جنایت در بحرین بسیار کم است.
نرخ بحران در بحرین به طور کلی پایین است و جرایم خشونت‌آمیز نادر است، ولی باز هم شما نباید میزان مراقبت از خود و متعلقات خود را پایین بیاورید، زیرا دزدی‌های کوچک، سرقت‌ها و جیب‌بری‌ها شایع‌ترین انواع جرم در این کشور است. همیشه پاسپورت خود را در جای امن نگه دارید و برای تعیین هویت از پاسپورتتون عکسبرداری کنید. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.